اگر فکر می‌کنید که هزینه‌های ویزیت روانپزشک، مشاوره فردی یا گروهی، بستری و کاردرمانی، توانبخشی، دارو، کلاً مداخلات رواندرمانی گرون هستش، لطفاً این ویدیو رو ملاحظه کن. در این ویدیو می‌خوایم درباره دو اختلال روانپزشکی مهم، یعنی اسکیزوفرنی و اختلالات اسکیزوافکتیو صحبت کنیم. دو بیماری که در صورت ثبت نشان در سامانه‌های بیمه علاوه بر تعهدات پایه، تعهدات بیشتری رو هم دریافت میکنه. ولی قبلش ببینیم که این دو بیماری چی هستن. بیماری‌های روانپزشکی مزمن یعنی بیماری‌هایی هستند که بر تفکر، احساس، رفتار، ادراک، ارتباط با دیگران و عملکرد روزمره فرد تأثیر میگذارن. این تأثیرات میتونه کوتاه مدت باشه یا بلند مدت باشه. در هر صورت باید ثبت نشان در سامانه‌های بیمه انجام بشه. اسکیزوفرنی یک اختلال روانپزشکی جدی هستش و معمولاً طولانی مدته که میتونه بر تفکر، ادراک، احساسات، رفتار، ارتباط فرد با واقعیت تأثیر بذاره و علائمش هم شامل توهم، باورهای هذیانی، اختلال در فکر و گفتار، کاهش انگیزه، انزوای اجتماعی و اختلال در عملکرد روزمره باشه. البته نوع علائم در همه بیماران یکسان نیست و بیماری ممکنه دوره‌های تشدید و بهبود رو تجربه کنه. به همین دلیل هم نیازمند درمان و پیگیری طولانی مدته. بیماری بعدی اختلال اسکیزوافکتیو هستش. اون هم یک اختلال روانپزشکی جدی هستش که در اون علائم روانپریشی همراه با دوره‌هایی از علائم خلقی مثل افسردگی یا شیدایی دیده میشه. تشخیصش هم با روانپزشک هستش. آیا این بیماری‌ها درمان پذیرن؟ البته با درمان مناسب میتونن علائم کنترل بشن و عملکرد فرد هم بهبود پیدا کنه. درمانشون هم شامل دارو، ویزیت و پیگیری روانپزشکی، مداخلات روانشناختی، توانبخشی و حمایت‌های اجتماعی هستش. پس در نتیجه با درمان در واقع فقط کنترل یک علائم نیست، بلکه کاهش عود، بهبود عملکرد و کمک به ادامه زندگی خانوادگی و اجتماعی فرد هستش و به همین دلیل توصیه اکید میشه که داروها خودسرانه تجویز و یا قطع نشن. چه کسی میتونه از این حمایت‌های بیمه استفاده کنه؟ صرف داشتن یک علامت روانپزشکی یا مراجعه به پزشک به تنهایی به معنی برخورداری از بسته‌های حمایتی بیمه نیستش و نیازمند این هستش که در سامانه‌های بیمه ثبت بشه. ولی چه مدارکی باید همراهتون باشه که بهش میگم مدارک نشان؟ در این صورت باید گواهی پزشک رو داشته باشید که در اون تشخیصش، نوع درمانش، نوع داروها و طول درمان نوشته شده باشه، یا اگر بیمار بستری شده باشه خلاصه پرونده، برگه ترخیص و شرح حالش رو هم داشته باشه که در مجموع به اداره بیمه تحویل داده باشه. و چه خدماتی تحت پوشش هستش؟ همه خدماتی که مرتبط با درمان و کنترل بیماری هستش. اما یک نکته مهم، بسیار مهم وجود داره. وجود نام یک خدمت در تعهدات بیمه به معنی پرداخت بدون قید و شرط تمام هزینه‌های اون خدمت نیستش، بلکه شامل در واقع اینکه مرکز طرف قرارداد هست یا نه و خدمت تحت پوشش هست یا نه و پرداخت کامل هزینه توسط بیمه به چه صورت هستش. داروها هم در صورتی که در تحت پوشش بیمه باشن پرداخت اون از سوی بیمه ها امکان پذیره. اگر بیمار بستری باشه چه به صورت حاد و چه به صورت مزمن اون هم در تعهد بیمه هستش. البته مددکاری اجتماعی پس از ترخیص هم میتونه به عنوان بخش از فرایند حمایت از بیمار باشه. مددکار اجتماعی میتونه با پیگیری وضعیت بیمار به صورت حضوری یا تلفنی روند ادامه درمان و شرایط اجتماعی رو بررسی کنه. میتونه بیمار خدمت توانبخشی هم بگیره که بتونه به کارهای روزمره و اجتماعی خودش برگرده. پس خانواده هم باید چه چیزهایی رو پیگیری کنه؟ اگر یکی از اعضای خانواده شما مبتلا به اسکیزوفرنی یا اسکیزوافکتیو،
چند موضوع رو حتما پیگیری کنید. اول، تشخیص و پیگیری منظم توسط روانپزشک. دوم، ثبت صحیح بیماری و انجام فرایند نشاندار شدن در سیستم بیمه مربوطه. سوم، قبل از دریافت خدمات درباره تحت پوشش بودن خدمت و میزان تعهد بیمه سوال کنید. چهارم، نسخه ها، مدارک پزشکی، صورت حساب ها و سایر مدارک رو نگهداری کنید. پنجم، اگر خدمتی تحت پوشش قرار نگرفت یا هزینه پرداخت نشد، علت عدم پرداخت را از مرکز ارائه دهنده خدمت یا بیمه بپرسید. نکته مهم اینه که تشخیص پزشکی، ثبت بیمه و پرداخت هزینه، هر سه موضوع با هم متفاوت هستند. ممکنه پزشک بیماری رو تشخیص بده، اما برای استفاده از یه بسته حمایتی انجام فرآیند ثبت یا نشاندار شدن هم لازم باشه. همچنین ممکنه یه خدمت در فهرست خدمات بیمه قرار داشته باشه، اما پرداخت اون منوط به شرایطی باشه. بنابراین همیشه 4 سوال رو از خودتون بپرسید. آیا بیمار مشمول حمایته؟ آیا بیماری در سیستم بیمه ثبت و نشاندار شده؟ آیا این خدمت در شرایط فعلی تحت پوشش سهم بیمه و سهم بیمار چقدر هستش؟ و همونطور که عرض کردم، مدارک نشان شامل گواهی روانپزشک که باید نوع درمان، طول درمان، تعداد و نوع داروهای مصرفی رو ذکر کرده باشه و در صورت بستری شدن بیمار هم فرم ترخیص، خلاصه پرونده به اداره بیمه تحویل بشه. لطفاً در کانال دکتر بیمه هم عضو بشید تا در جریان آخرین تصمیمات بیمه‌ای قرار بگیرید.